آرش یه لحظه بیا کارت دارم. آرش یه چیزی میخوام بهت بگم، ناراحت نشی. ببین من یک آسایشگاه خیلی خوب پیدا چی؟ کردم. ببین هم خودش راحت تره هم ما. باور کن خیلی آسایشگاهش خوبه. ساناز باورم نمیشه این تویی داری این حرفا رو به من میزنی؟ ببین اون زن به من کمک کرد راه رفتن